انقلاب یک نظام دست نشانده و ذلیل در مقابل قدرت‌ها رو از میدان خارج کرد و یک نظام مستقل و متکی به عزت ملی را جایگزین آن کرد. این نظام یک حکومت ضد اسلام را از میدان خارج کرد، به جای اون یک حکومت اسلامی پایه‌گذاری کرد و بنا نهاد. این انقلاب استبداد را با آزادی، بی‌هویتی روزافزون این ملت را به هویت ملی، به اعتماد به نفس تبدیل کرد. این انقلاب یک ملت چشم دوخته به دست اجانب را به نیروی ما میتوانیم مجهز کرد.